این و آن هر کجا دعوای سینا می کند، تا به بام شهرتی عالم گذارد نردبان. لیک سینا آنقدر این بام را برداشته است، این و آن کی می تواند نردبان ماند بران. از ازل داروی تاجیک ریشه خار است و بس، لیک تا 70 پشتش بوی سینا می کند. پیش او از ذکر نان ذکر جانی زنده به، آرزوی روحی والای و توانا می کند. دوش می بایست تاجیک بو علی آرد پدست، چون نبودش غیر دردی بیدوا نقدی دیگر. انتظار پوشدارو بود سغرابش هنوز، در سر دستی پدر خونشار از دستی پدر. روم اگر از قرن اسکندر فراموش کرد زود، در خراسان و بدخشان ضرب کارش ماند. گر قتیبه از بخارا باز پس برگشت و رفت، در بخارا ریش‌های ذوالفقارش ماند. قصه مرغ سمندر پیش من افسانه نیست، سرگذشت مردمی پیچیده فریادی من است. آن که عمر مرده زندگی کرد و نمرد، سوخته ناسوخته ایجادی اجدادی من است. ساعت محمود سوی روم و ری می برد دست، ابن سینا تا به نبض نوح سامان دست برد. در خراسان زهر ارزان بود و پازهر نبود، در علاج زهر قاتل زهر می بایست خورد. بو علی بیدار و خلق بو علی بیدار نی، بو علی آباد و ملک بو علی زیر و زبر. پیش عقل بو علی عقل زمان کوتاه بود، پیش دستی بو علی دستی زمان کوتاه تر. بس ایثار شد مزار عصر نافرمانی او، بس منار سرنگون افتاد او بر پای ماند. چون میانجی در میان خیر و شر ایستاده بود، همچنان در بین تاریخ جهان بر جای ماند. دوش می بایست تاجیک بو علی آرد به دست، چون نبودش غیر دردی بیدوا نقدی دیگر. گرچه حرفی دفتر و دیوان او مشهور بود، در سری دیوان و دفتر رودکیش کور بود. ساعت سلجوق به سوی کافیان می راند اسب، در میانش تیر و تیغ جان ستان می راند اسب. خلق تاجیک تیغ جان بخشای سینا را گرفت، تیغ جان بخشای سینا روی دنیا را گرفت.